روزی که مادر شوهرم رو روی تخت در حال آه و ناله دیدم، حسابی کیف کردم. سلام دوستان، راوی سرگذشت های واقعی کانال هستم و تمام سرگذشت های کانال واقعی هستن. وقتی شنیدم پسرم خواستگارمه، حسابی جا خوردم. باورم نمیشد کسی که چند سال یه بار میدیدمش حالا خاطرخواهم شده و میخواد بیاد خواستگاری. خانواده ما یه خانواده پر جمعیت بود. پدرم صبح تا غروب سر کار بود. مادرم هم تو خونه به زندگی میرسید. دختر سوم خانواده بودم و تا وقتی که خواهرای بزرگترم ازدواج نکرده بودن یه زندگی راحتی داشتم. برعکس بقیه خواهر و برادرام زیاد اهل معاشرت نبودم. معمولا تو خونه تنهایی رو ترجیح میدادم و جایی نمیرفتم. تنها کسی که باهاش راحت بودم دخترمون بود. 1-2 سالی ازم بزرگتر بود و خونه‌شون هم نزدیک خونه خودمون بود. برعکس من، خواهر کوچیکترم خیلی به خودش میرسید. همیشه تو هر جمعی حضور داشت. یعنی هر جا مامانم میرفت خواهرم هم باهاش میرفت و خواستگارای زیادی داشت. ولی به خاطر وجود من که ازش بزرگتر بودم نمیتونست قبل از ازدواج من ازدواج کنه. تو خانواده ما باید به ترتیب سنی ازدواج میکردیم. حتما ترتیب سنی باید رعایت میشد. فرقی هم بین دختر و پسر نبود. باید از کوچیک تا بزرگ میرفتیم سر خونه و زندگیم. اون زمان 2 خواهرای بزرگترم که 18-19 ساله بودن ازدواج کرده بودن. ولی من دیگه 25-6 سالم شده بود و هنوز تو خونه مونده بودم. ما بین اقواممون پیچیده بود که هیچ کی منو نمیگیره و تو خونه به اصطلاح ترشیده شدم. البته اونا نمیدونستن که منم برا خودم ملاکایی دارم که خواستگارایی که تا حالا داشتم هیچ مدل باب میلم نبودن. مامان خیلی وقتا به هم طعنه میزد که دخترعمه ها و عموها ازدواج کردن و الان دارن بچه دار میشن. ولی من به روی خودم نمی آوردم و جوابی نمیدادم. بابام طفلی کاری به کارم نداشت. اگه میدید مامانم داره سرکوبم میزنه یه موقع‌هایی یه تذکر بهش میداد. منم برای فرار کردن از حرفا و سرکوبای مامان طبق معمول به دخترمون پناه میبردم. با اینکه اونم نامزد کرده بود ولی اصلا با قبلش هیچ فرقی نکرده بود و خودشو برام نمیگرفت. صمیمیت من با دخترمون حتی از خواهرامم بیشتر بود. یه روز که با هم نشسته بودیم و مشغول حرف زدن بودیم حس کردم مدت هاست که میخواد یه چیزی به هم بگه و نمیگه. یکم که گذشت فهمیدم که درست حد زدم، چون بالاخره خودشو یه جورایی به هم فهموند. اون روز به هم گفت که عمم ازش خواسته نظر منو راجع به پسرش بدونه. عمه من دختر نداشت. هر جا که میرفت تنها میرفت و پسراشو با خودش حتی خونه خواهر و برادراش هم نمیبرد. به خاطر همین من تا به اون روز چند باری بیشتر پسر عممو ندیده بودم. اونم سالها قبل، اون موقع‌هایی که خیلی کوچیک‌تر بودم. از شادی پرسیدم شادی تو چی میگی؟ به نظرت چجور پسریه؟ شادی گفت به نظر من پسر خوب و با جنمیه. من که خودم هیچ شناختی نداشتم، به خاطر اطمینانی که به شادی کردم باعث شد بهشون رضایت بدم که فعلا بیان خواستگاری. شادی که خبر رضایتم رو به گوش عمه رسونده بود، عمه خیلی زود گل و شیرینی به دست با شهاب به خونمون اومدن. با همون نگاه اول دلم رو بهش باختم. با اینکه نه کار حسابی و نه درآمدی داشت که بتونم روش حساب کنم و اگر باهاش ازدواج میکردم
باید از صفر شروع میکردم، ولی خب نمیدونم چی شد که همون بار اول دلمو باختم. شب که رفتن بابا و مامان نظرمو پرسیدن. با کلی خجالت رو به مامان کردم و گفتم نظر من مثبته. وقتی گفتم نظرم مثبته، همون لحظه با مخالفت همه اعضای خانواده روبرو شدم. بابا میگفت خواهرشو میشناسه و میدونه که منو اذیت میکنه و نمیذاره یه لقمه بی درد سر از گلون پایین بره. اما دیگه دیر شده بود. دل من رفته بود و دیگه اصلا این حرفا برام مهم نبود. تنها کسی که راضی بود و پشتم وایساد خواهر بزرگترم بود. با کلی بحث و جدل پدرم بالاخره راضی به این وصلت شد و یه نفس راحت کشیدم. تمام مراسماتمون بدون هیچ کم و زیادی برگزار شد. بعدم راهی خونه بخت شدیم. خونه بختی که به این زودیا نمیتونستم یه خونه شخصی و مجزا بگیرم و مجبور شدیم بریم و شریک خونه عمه اینا بشیم. یه اتاق از خونهشون بهمون دادن. قرار شد تا جمع کردن پسنداز و کامل شدن یه مقدار هزینه برای خونه مستقل همونجا بمون. اوایل از اینکه عروس عمم شده بودم خیلی خوشحال بودم، ولی چشمتون روز بعد نبینه. همین کافی بود که بعد از عروسیمون عمم تازه اون روی خودشو نشون داد. صبح تا شب باید تمام کارهای خونهشون رو انجام میدادم. حتی از جاریه و خواهر شوهرام هم پذیرایی میکردم. هر وقتم که با جاریهای بزرگترم درد و دل میکردم میشنیدم که اونا اوایل زندگیشون وضعشون بهتر از من نبوده و همین شرایط رو پشت سر گذاشتن. تازه اون روزا بود که به حرفای بابام رسیده بودم، ولی دیگه دیر شده بود. هر وقتم گلشو به شهاب میکردم، اونم که چاره ای نداشت و برای اینکه مجبور بودیم تو اون خونه بمونیم تا یه پسندازی جمع و جور کنیم، چاره ای نداشت و چیزی نمیگفت. میگفت عیب نداره، یکم تحمل کن، بالاخره درست میشه. همه این بدیا و خوبیا یه روز برات خاطره میشن. منم که راستش چاره ای نداشتم. نه اینکه با حرفاش قانع شده باشم، ولی چون چاره ای نداشتم مجبور بودم حرفی نزنم و شبم و صبح کنم و صبحم و شب. طولی نکشید که ناخواسته باردار شدم. اینی که میگم ناخواسته برای اینکه من و شهاب به هم قول داده بودیم تا خونه دار نشید و ما نرفتیم سر خونه و زندگیمون هیچ کدوممون حرفی از بچه نزنیم. ولی خب با این شرایط باردار شده بودم. بعد از شنیدن خبر بارداریم انتظار داشتم بیشتر از قبل مراعاتمو بکنم، ولی نه تنها بهتر نشد بلکه آزار و اذیتاشون روی دیگه‌ای پیدا کرد. برخلاف بقیه مادر بزرگا که برای به دنیا اومدن نوه‌هاشون کلی ذوق میکنن، اما اصلا خوشحال نشد که هیچ. برعکس کلی هم بد و بیراه به خودم و بچه میگفت. اونقدر بد و بیراه میگفت که گاهی به شهاب میگفتم میترسم مادرت به بچم نفرین کنه و یه بلایی سرش بیاد. ولی شهاب میگفت آخه مگه این بچه بازی ها میشه؟ مگه میشه با نفرین یکی بدون اینکه خدا بخواد بچه‌ای که هنوز به دنیا نیامده رو خدا کاری کنه که از دنیا بره؟ این به دنیا آمدن بچه خواست خودش بوده و خودش هم نگهدارشه. من به خاطر بارداریم به گفته شهاب دیگه کار چندانی نمی کردم. همینم عمه رو خیلی عصبی و ناراحت کرده بود. یه شب خیلی ناگهانی وارد اتاقمون شد و گفت باید خیلی زود جلو پلاستون رو جمع کنید و از این خونه برید.
هر چقدر شهاب ازش خواست که کوتاه بیاد زیر بار نرفت و کوتاه نیومد. در نهایت هم ساعت 1:30 شب از اون خونه بیرونمون کرد. اون شب به خونه پدرم رفتیم. از روز بعد شروع کردیم به گشتن خونه. پول خیلی کمی داشتیم. به همین خاطر برای پیدا کردن خونه باید خیلی میگشتیم. 1-2 هفته گشتیم. هر جایی رو بگید دیدیم، ولی جایی رو پیدا نکردیم. دلم نمیخواست شهاب جلوی بابام سرافکنده بشه. به خاطر همین بعد از 2 هفته به دخترمون پناه بردم و چند روزی رو اونجا موندیم. به خاطر جبران کسری پولمون مجبور شدم طلاهای عروسیمو بفروشم تا بلکه یه سقفی برا بالا سرمون اجاره کنیم. بعد از اینکه طلاهامو فروختم تونستیم بریم و یه اتاق اجاره کنیم و فقط در حدی باشه که بتونیم زندگی مشترکمون رو جدا شروع کنیم. کوچیک بود ولی آرامش و امنیتی به هم میداد که قبلا اصلا تجربهش نکرده بودم. شهابم مقدار نسبتا زیادی از دوستاش قرض کرده بود که حالا برای اینکه بتونه از زیر بار این قرضا در بره 2 شیفت کار میکرد و در طول شبانه روز استراحت چندانی نداشت. با تمام این سختی ها هر دومون بی‌صبرانه منتظر به دنیا آمدن بچه‌مون بودیم. هر روز و شب رو میشمردیم تا ببینیم چند روز دیگه باقی مونده با به دنیا آمدن دخترم. زندگیمون یه رنگ و بوی خاصی گرفته بود. باعث شد که اون زندگی تلخ گذشته رو فراموش کردم. سالم بودنش باعث شده بود که خدا رو شکر کنم و کلاً زندگیمون از بلا تکلیفی بیرون بیاد. بعد از اینکه قرضامون رو دادیم زندگیمون از نظر مالی بهتر شد و دیگه زندگیمون یه جورایی رو روال بود. بعد از من 3 تا عروس دیگه به عروسای عمه اضافه شد، ولی عمه با اونا مثل من برخورد نمی کرد. بهشون ناسزا می گفت، سرکوبشون می زد. گاهی وقتا رفتارشو با عروساش که می دیدم فکر می کردم یعنی روزی می رسه که عمه تاوانه این همه کارای بدشو بده یا نه. به هر صورتی بود یه مدت گذشت و بالاخره اون روز رسید. یه روز که تو خونه بودم مشغول رسیدگی به دخترم شدم. شهاب با هم تماس گرفت. هول کرده بود. فقط تونست به هم بگه که باید خودم رو خیلی زود به بیمارستان برسونم. گوشی رو قطع کرد. سری کارای دخترم رو کردم و لباساشو پوشوندم و دست دخترم رو گرفتم و راهی شدم. وقتی به بیمارستان و به اتاق عمه رسیدم عمه رو تو حال آه و ناله دیدم. یه ماشین با سرعت زیاد بهش زده بود و فرار کرده بود. حال روزش خیلی بد بود و فقط ناله میکرد. دخترها خیلی زود ازش آزمایش و عکسای لازم رو گرفتن و خیلی زود راهی اتاق عمل شد. گفتن دست و پاش آسیب شدیدی دیده. همه پسرها و عروسا رو خبر کردیم. پشت در ریکاوری بیمارستان منتظر بودیم. به نسبت عملای دیگه خیلی طول کشید، ولی بالاخره بیرون اومد. دکتر میگفت استخون پاش خورد شده. مجبور شدم پلاتین بزنم و باید یه مدت نسبتاً طولانی استراحت کنه. با اینکه تمام اون سالها دلمو شکسته بود و کلی به هم بدی کرده بود، ولی دلم به حالش میسوخت و کنارش موندم تا کمکش کنم. یه مدتی از دوران استراحتش گذشته بود که یه روز با پررویی تمام روی پاهاش راه رفت. وقتی بهش گفتم باید استراحت کنه و دکتر گفته نباید رو پاهاش راه بره، گفت دکتر حرف اضافی زده و من خوب شدم. خلاصه عمه گوش به حرف دکتر نداد.
روی پاهاش راه میرفت. البته که تاوانشم بد پس داد، چون چند هفته‌ای که گذشت دوباره پاهاش به روز اول قبل از عمل برگشت. دوباره راهی اتاق عمل شد. این بار دیگه نتونسته بود براش کار زیادی انجام بده و ازش قطع امید کردن. برای اینکه بتونه دوباره روی پاهاش راه بره هر کاری بهش میگفتن انجام میداد، ولی حالا دیگه بیفایده بود. حتی من و شهاب رو به شهرهای دیگه که بهش آدرس داده بودن رفتیم، ولی نظر اون دکترام همین بود. به هر دری میزد به در بسته میخورد. نمیشد کار زیادی براش کرد. پیش خودم فکر میکردم شاید حقشه که اینطوری عذاب بکشه. به هر حال باید تاوان کارایی رو که با ما چند تا عروض کرده بود رو پس میداد. چوب خدا خیلی بی صدا ضربش رو میزنه و تقاص ما رو ازش گرفت. کسی که با ماشین بهش زده بود چند وقت بعد عذاب وجدان گرفته بود و خودشو معرفی کرد. سن و سال چندانی نداشت. دائم التماس میکرد، ولی مادر شوهرم تصمیم خودشو گرفته بود که ذره‌ای بهش رحم نکنه. همین کارم کرد. با کلی رفت آمدای اداری و دادگاهی بالاخره تمام حق و حقوقش رو ازش گرفت و با همون مبلغ دیه رفت یه خونه کوچیک و جمع جور خرید. الان چند سالی از اون اتفاق میگذره. عمه دیگه نتونست قدم از قدم برداره و ویلچر نشین شد. حتی برای غذا خوردنم به بقیه محتاجه، چون نمیتونه خودش بلند بشه و چیزی رو برداره. گاهی واقعا دلم به حالش میسوزه. بعد جوری داره تاوان کارایی که با ما کرد رو پس میده و ما همه نظاره‌گریم. با دیدن این وضعش هر کدوممون یاد روزایی میافتیم که چقدر اذیتمون میکرد و ما فقط به خدا پناه میبردیم و اشک میریختیم. الان بعد از سالها من نزدیک 50 سالمه و زندگی خیلی خوب و آرومی دارم. دخترم دانشجوه و داره برای آرزوهاش تلاش میکنه. منم با نگاه کردم بهش لذت میبرم. من و شهاب از به سختی‌های زندگیمون رسیدیم. شروع کردیم به زندگی راحت و با صبوری فقط تلاشای دخترمون رو نگاه میکنیم. خدا رو شکر میکنیم. زندگی خوبی داریم و از همه چیز راضی هستیم. ما تو زندگی هر وقت کم آوردیم تسلیم نشدیم. فقط تلاش کردیم تا بالاخره به آرزوهامون رسیدیم. وقتی که عمه رو میبینم پیش خودم فکر میکنم که انشاءالله اونقدر بد نباشم تا دل بقیه رو بشکنم و نتیجهش رو ببینم. من از سرگذشت عمه برا خودم درس گرفتم و فقط منتظر اینم که دخترم ازدواج کنه و بهترین مادر زن دنیا بشم برای دامادم. همراهان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. امیدوارم که شما هم از زندگی عمه خانم تجربه های زیادی رو یاد گرفته باشین. همراهان عزیز، اگر مایلین تجربه و زندگی شما با دیگر دوستان به اشتراک گذاشته بشه، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما عزیزان اطلاع داده بشه. ممنون از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید.